سلام، امیدوارم که عالی باشید. محمد نجفی ام و امروز میخوام گلکسی A12 یه گوشی مقرون به صرفه و اقتصادی از برند سامسونگ رو براتون آنباکس بکنم. این گوشی آپشن‌های خیلی خوبی داره، قیمتش هم مناسبه و برای کسایی ساخته شده که نمیخوان خیلی هزینه گوشی بکنن و از اون ور کارهای ابتداییشون رو بتونن به راحتی انجام بدن و با هنگی و کندی روبرو نشن. بریم برای آنباکسش ببینیم داخل جعبه‌اش چه خبره و امکاناتش چطوریه. ولی قبلش اگه ویدیو رو لایک نکردین لایک کنید و اگه منو فالو ندارید لطفاً همین الان دکمه فالو رو بزنید و از من حمایت کنید. بریم برای آنباکسش.